شاهزاده رضا پهلوی در طول چند روز گذشته اینجا در بریتانیا بودند و با مقامات مختلف، نمایندگان پارلمان بریتانیا، هر دو مجلسین بریتانیا، از احزاب مختلف دیدار و گفتگو کردند. همینطور شاهزاده رضا پهلوی با دو نخست وزیر پیشین و چند چهره نامی سیاست داخلی و خارجی بریتانیا هم دیدار کردند. در گفتگو با امیرحسین اعتمادی، مشاور سیاسی شاهزاده رضا پهلوی، از دستاوردهای این سفر شاهزاده رضا پهلوی به بریتانیا سوال کردم. با درود. ببینید، بعد از در واقع این جنگ 12 روزه‌ای که بین اسرائیل و جمهوری اسلامی اتفاق افتاد، بر همگان تقریبا، برای مردم ایران فکر می‌کنم تقریبا آشکار بود، ولی برای جامعه جهانی هم آشکارتر شد که جمهوری اسلامی یک رژیم ضعیف و بدون پشتوانه مردمی و در عین حال بسیار پوشالی و توخالی هستش و این باور که سقوط این رژیم میتونه نزدیک باشه بیش از پیش در جامعه بین‌المللی این باور بهش رسیدن و از همین رو خب درباره آینده ایران بعد از جمهوری اسلامی خیلی از گفتگوها آغاز شده و طبیعتا وقتی صحبت از آینده ایران میشه نقش شاهزاده رضا پهلوی پررنگ هستش و این گفتگوها بخشی از اون و دیدارهای اخیر شاهزاده رضا پهلوی در انگلستان با رهبران سیاسی بخشی از اون گفتگوهایی است که از جمله در خصوص آینده ایران بدون جمهوری اسلامی است. پس آنطور که منتقدان میگویند این سفر سمبولیک یا نمادین نبوده، با هدف سیاسی انجام شده. من نمیدونم مثلا سفر نمادین یا سمبولیک چیه، ولی شاهزاده اساساً دیدارهای سیاسی هستش، نه اون چیزی که حالا شما میگید منتقدین میگن. و همینطور که توضیح هم دادم، اساساً هدف سیاسی که شاهزاده از این دیدارها دارن یک بخش مهمیش برمیگرده به جلب حمایت بین‌المللی از مردم ایران در مبارزهشون برای آزادی و البته این دادن این پیام مهم که ایران بعد از جمهوری اسلامی یک کشور باثبات و خواهان روابط در واقع روابط متقابل بر اساس منافع ملی با همه کشورهای جهان از جمله با دولت بریتانیا است. بحث دولت بریتانیا رو پیش آوردید. شاهزاده رضا پهلوی با به هر حال مقامات مهم، اعضای پارلمان، هر دو مجلسین در واقع بریتانیا، هم مجلس لرد هم مجلس عوام، دیدار کردن. از احزاب مختلف چهره‌ای مثل نایجل فاراژ رو دیدن، لرد کامرون، آقای جانسون، خانم پریتی پتل. اما آیا ایشون ملاقاتی هم با اعضای دولت کارگر بریتانیا داشتند؟ خب شما بعضی از دیدارها رو که عمومی شد تصاویرش و اخبارش رو اعلام کردید، از جمله دو تن از نخست وزیران پیشین، آقای جانسون، آقای کامرون و دو وزیر کشور، خانم پتل، آقای کلورلی و البته رهبر اپوزیسیون آقای نایجل فاراژ. دیدارهای دیگه هم بوده، طبیعتا چون عمومی نشده من جزئیات بیشتری نمیتونم بدم، ولی از جمله با چهره‌های تاثیرگذار در حزب حاکم، حزب کارگر و البته فراموش نکنید دیداری که در پارلمان بریتانیا انجام شد، دو تن از میزبانانش از حزب حاکم، حزب کارگر بودن و به هر حال این روابط با دولت کنونی بریتانیا و حزب کارگر هم برقرار است. البته میدونید معمولا دولت‌ها برای وقتی در احزاب وقتی از دولت هستن، در واقع در پوزیسیون هستن، کمی ملاحظات خودشون رو دارن برای عمومی کردنش. پس شما تکذیب نمی‌کنید شاهزاده رضا پهلوی دیدار کردن با اعضای کابینه فعلی، با اعضای دولت فعلی بریتانیا؟ ببینید، دیدار با البته بخشش که عمومی شد، دیدار با چهره‌هایی از حزب حاکم دیدار عمومی شده و در مورد اون چیزی که خصوصیت اجازه غیر عمومی بوده اجازه بدید من توضیح بیشتری ندم، فقط این رو بگم که با چهره‌های تاثیرگذار حزب کارگر بریتانیا دیدار انجام شد. و خواسته شاهزاده رضا پهلوی چه بود در تمام این دیدارها، چه با اپوزیسیون چه با حزب حاکم فعلی، حزب کارگر؟ ببینید، همونجور که در سوال اول توضیح دادم، اساساً نگاه به ایران بسیار تغییر کرده بعد از این جنگ 12 روزه بین جمهوری اسلامی و اسرائیل و این شاید تا پیش از این برای خیلی ها صحبت از تغییر رژیم و اینکه جمهوری اسلامی سقوط میکنه نوعی خیلی احساس میکردن این بسیار خوشباورانه است و این آرزویی که شاید اتفاق نیفته. اما این جنگ 12 روزه نشون داد جمهوری اسلامی چقدر ضعیف هستش و بسیار احتمال سقوطش بالاست، حتی میتونه این سقوط بسیار نزدیک باشه
و بر همین اساس صحبت‌هایی که شاهزاده رضا پهلوی میکنن، همونجوری که خودشون هم گفتن، پذیرفتن به خواست مردم که رهبری دوره گذار رو بر عهده بگیرن، بخشش برمیگرده به بعد از سقوط جمهوری اسلامی که یک گذار با ثبات و با آرامش رو ما داشته باشیم، و بخشش هم برمیگرده به مبارزه‌ای که امروز مردم ایران دارند و هر زمانی ممکنه که به شکل یک خیزش سراسری دوباره بروز پیدا بکنه و اونجاست که دولت‌های غربی از جمله دولت بریتانیا باید از مبارزه مردم حمایت بکنن و دست از مماشات با جمهوری اسلامی بردارن. اون چیزی که میتونه مردم ایران رو در واقع بهشون قدرت بیشتری بده، اینو دیداراست. اینکه وقتی میان رهبر سیاسیشون، رهبر در واقع مورد اعتمادشون با رهبران سیاسی کشورهای خارجی غربی دیدار میکنه، این فکر کنم بهشون اعتماد به نفس میده، قدرت بیشتری میده و این رابطه رهبر و مردم این رابطه دو طرف است. مردم از رهبرشون قدرت میگیرن، اون رهبر از مردمش قدرت میگیره و فکر میکنم این رابطه دو طرفه رو ما این روزها بیش از همیشه داریم میبینیم. چون بریتانیایی‌ها معروف بودند به مماشات با دولت حاکم در ایران و همینطور همزمان فشار نرمی می آوردن برای اصلاحات، به خاطر اینکه روابط دیپلماتیک با تهران داشتن، همیشه مسئله استقرار سفارت بریتانیا در تهران مسئله عمده‌ای بوده است و می‌خواستند. یکی از خواسته های شاهزاده رضا پهلوی در گفتگوهاشون تروریستی شناخته شدن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بودش. تا چند اندازه نزدیک شدن به این هدف؟ از اساس چرا این سازمان باید تروریستی شناخته بشه؟ سوال دومتون آسان‌تر، برای اینکه سازمان تروریستی هستش، سازمانیه که اساساً یک بخشی ازش، نیروی قدس سپاه، تأسیس شده برای اینکه عملیات تروریستی در خارج از مرزهای ایران انجام بده. ولی چه کمکی به مبارزه مردم ایران میکنه؟ منظورم این بود. بهتون میگم، ببینید البته سوالتون مجبورم یه مقداری توضیح بیشتری بدم برای اینکه دو بخش هم داره. ببینید همونجوری که میدونید شاهزاده رضا پهلوی بارها تاکید کردن که یک، در کنار حمایت حداکثری از مردم ایران، فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی، ما یک ضلع سومی داریم که کار رو آسان‌تر میکنه، اونم ریزش حداکثری از رژیم هستش و اینا به هم مربوطه. یعنی همچنان که مردم ایران مبارزه میکنن، همچنان که میخوایم که دنیا بر جمهوری اسلامی فشار بیاره، اینها کمک میکنه که اون ریزش از نظام بیشتر انجام بشه. و چرا ما لازم داریم؟ برای اینکه این نیروهای مسلح که خیلی هاشون نه سودی نفعی از بودن این رژیم میبرن، نه تنها نفع نمیبرن، که بعضا وقتی که اتفاقاتی نظیر این درگیری‌های نظامی میفته، اونها کسایی هستن که بیشترین ضربه رو شاید بخورن، تحقیر میشن، جونشون رو از دست میدن و در این حال خانواده‌هاشون وضع آنچنانی ندارن. این پیامی هم هست که شما اگر میخواید همچنان با این رژیم بمونید، مثلا در سپاه پاسداران عضو بشید، شما عضو یک سازمان تروریستی هستید و این میتونه حتی در آینده براتون مشکل ایجاد بکنه. چه بهتر که وقتی سپاه پاسداران یک سازمان تروریستی اعلام میشه، شما مسیر خودتون رو جدا بکنید و این برچسب تروریست بودن از خودتون پاک بکنید. این در واقع یک بخشی از استراتژی کلی شاهزاده است که سپاه پاسداران به عنوان بازوی تروریستی جمهوری اسلامی، به عنوان سازمان تروریستی به رسمیت شناخته بشه از دولت‌های خارجی، کما که در آمریکا شده، در کانادا شده. متاسفانه اروپایی‌ها و بریتانیا هنوز این کارو نکردن. در مقابل این پیام به اون نیروی نظامی، نیروی مسلح داده میشه که خودت رو از یک سازمان تروریستی جدا کن، به مردم بپیوند و این بخشی از اون استراتژی کلی شاهزاده است. در مورد سوال اولتون رو اگه یه باری توضیح بدین چون فراموش کردم میتونم. و چقدر شاهزاده نزدیک شدن به این هدف؟ ببینید این نکته خوبیه، برای اینکه میدونیم همین الان این بحثی هستش که احزاب اپوزیسیون از جمله حزب ریفرم که آقای ناجل فراج رهبرش هست، این رو به عنوان یک کمپین داره پیش میبره، تروریستی اعلام کردن سپاه رو. حزب محافظه‌کار با این همراه هستش، اگرچه خودشون وقتی در دولت بودن این کار رو انجام ندادن. حزب کارگر دنبال راه حلیه که این در واقع تروریستی اعلام کردن سپاه رو تبدیل بکنه به یک قانون. صحبت از یک قانون جدیدی هست که سپاه رو مثل ما مشابهش در آمریکا هم داریم که به عنوان یک سازمانی که فعالیت‌های تروریستی جهانی انجام میده تحریمش بکنن. ولی تلاش این هست که اساساً این قانون به این شکل اعلام نشه و مشخصاً به عنوان یک سازمان تروریستی اعلام شه. آقای اعتمادی، ولی اصولاً در کارزارهای بین‌المللی شاهزاده رضا پهلوی، شما به عنوان مشاور سیاسی ایشون تا چند اندازه بریتانیا رو یک مهره کلیدی بین‌المللی میدونید که میتونه به جنبش مردم ایران کمک بکنه؟
ببینید همیشه همونجوری خود شاهزاده رضا پهلوی گفتن عامل اصلی تغییر مردم ایران هستن، ولی این مردم ایران که این مبارزه رو مخصوصا تو این سالهای اخیر به طور مداوم پیش بردن و به پیروزی نزدیکتر شدن، اگر مورد حمایت بین‌المللی قرار بگیرن شانس بخت بیشتری دارن و این مبارزهشون زودتر به نتیجه میرسه. طبیعتاً دولت‌های غربی، دولت بریتانیا، دولت‌های اروپایی، آلمان، فرانسه و البته دولت آمریکا، اینها تاثیرگذار هستن، ولی فراموش نکنید در بسیاری از کشورهایی که تغییر رژیم اتفاق افتاده، همین دولت‌های غربی هم شاید تا آخرین لحظه انتظارش رو نداشتن، یعنی سورپرایز شدن در واقع. و این میتونه یک پیامی هم برای مردم ما باشه که ممکنه حتی با وجود رایزنی هایی که امروز شاهزاده رضا پهلوی میکنن و از همیشه با قدرت بیشتری انجام میشه، شما باز 2 روز دیگه ببینید که فلان وزیر مثلا اروپایی یا غربی همچنان صحبت از مذاکره با جمهوری اسلامی میکنه. اما این ما هستیم که امروز نمایندگی داریم در پارلمان ها، در محل های سیاست گذاری، در دولت های اروپایی و غربی، و در عین حال مردم ایران اگر جلو بیان میتونن خواستشون رو تحمیل بکنن. من نمیخوام مثال کشور خاصی رو بزنم، ولی در همین ماهای گذشته، سالهای گذشته دیدیم مواردی رو که کشورهایی که تا 1 هفته 10 روز قبلش رهبرانی که بعداً ساقط شدن در نشست‌های بین‌المللی شرکت می‌کردن که البته جمهوری اسلامی امروز حتی اون امکان رو هم نداره، ولی به فاصله 1 هفته 10 روز اون رهبر، اون رژیم ساقط شده و حکومت جایگزینش سر کار اومده و اون وقت جامعه به جهانی هم اون رهبر جدید، اون حکومت جدید رو به رسمیت شناخت. و سوال آخرم، شاهزاده رضا پهلوی دیروز در بیانیه‌ای و در ویدیویی که منتشر کردن صحبت از یک کنفرانس در اروپا کردند که قرار هست برگزار بشه با هدف ایجاد تعامل و همکاری. در مورد این کنفرانس برامون بگین. بله، این البته اعلام اولیه‌اش رو در نشست خبری که در پاریس داشتن اون اعلام رو انجام داده بودن و مشخصاً یک همایش همکاری ملی هستش برای نجات ایران. ایران امروز در وضعیتی هستش که باید نجات بدیم و نجات یک کشور ما نیاز داره که یک همکاری ملی، یک آشتی ملی در واقع پیش بیاد. البته این همکاری ملی، آشتی ملی نمیتونه از یک اصول مشخص پیروی نکنه، اصولی که شاهزاده بارها اعلام کردن: تمامیت ارضی ایران، حقوق فردی و برابری شهروندان ایران در مقابل قانون و البته جدایی دین از حکومت. اینا 3 پایه اصلی هستش و مهمتر از اون اینه که مردم ایران این حقشون به رسمیت شناخته بشه که شکل دموکراسی آیندهشون رو پای صندوق‌های رای در یک همپرسی انتخاب بکنن. بر پایه این اصول من فکر کنم بسیاری از نیروهایی که برای نجات ایران قلبشون میتپه، واقعا انگیزه شخصی ندارن، میخوان که کشورمون آزاد بشه، میتونن با همکاری بکنن و شاهزاده رضا پهلوی میتونه محور این همکاری باشه به عنوان کسی که من فکر کنم بخش بزرگی از ملت ایران ایشون بهشون اعتماد دارن و حتی این انتظار از ایشون دارن که این کارو بکنه و البته نیروهای سیاسی هم من فکر کنم میتونن به پیروی از ملت ایران حول ایشون در پشتیبانی از ایشون جمع بشن برای اینکه ما بتونیم جمهوری اسلامی رو بندازیم، برسیم به یک ایران آزاد و البته یک گذار آرام و باثبات. گفتگو می‌کردم با امیرحسین اعتمادی، مشاور سیاسی شاهزاده رضا پهلوی.